همین نظم که در خدمت شما خوندم این از مجموعه دست سباست. ایشون 7 آثار شعری دارن. دومی نظم که در خدمت شما عرض می کنم حالا، این در آثارشون با اسمش میره دل میره مسافر. شما میدونی که این نظم ایشون 2 سال بعد از انقلاب ایران در 1979 از امریکا نوشت. نظم در خدمت شما پیش میکنم. ترجمهش پروفسور وفا یزدان منیش که استاد اردو دانشکده ادبیات تهران هست، ایشون در کتاب نوسرایان اردو در سده 20 عرض کنم که هم دیکھیں گے. عنوان این نظم است و یبقى وجه ربک، فقره آیت قرآن است. ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے، جو لوح ازل میں لکھا ہے، جب ظلم و ستم کے کوہ گراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے. پروفسور وفا یزدان منیش ترجمه میکنه: خواهیم دید، ما نیز باید ببینیم اون روزی را که وعده داده شد، در لوح ازل نوشته شده است که کوه سنگین بی داد و ستم مانند پنبه پراکنده می شود. ہم محکوموں کے پاؤں تلے جب دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی، اور اہل حکم کے سر اوپر جب بجلی کڑ کر کڑکے گی، جب عرض خدا کے کعبے سے سب بت اٹھوائے جائیں گے. زیر پائے ماں محکومین وقتی سرزمین در تپش می افتد، وہ بالائے سر حکمران رد و برق می بارید، آنگاه که از کعبه سرزمین خدا همگی بتها در هم شکندن. ہم اہل صفا مردود حرم مسند پہ بٹھائے جائیں گے. ما اہل صفا و مردود حرم هستیم، ولی رونق افروز مسند می شویم. سب تاج اچھالے جائیں گے، سب تخت گرائے جائیں گے. تمام تاج ها از سر حکمران کنده می شود. تمام تخت ها شون، تمام تختاشون انداخته می شود. بس نام رہے گا اللہ کا، فقط اسم اللہ باقی می ماند. جو غائب بھی ہے حاضر بھی، آنکہ غائب است و حاضر است. جو منظر بھی ہے ناظر بھی، آنکہ منظر است و ناظرم هست. گونجے گا انالحق کا نعرہ، اون زمان نعرہ انالحق می گنجد. جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، کہ اون نعرہ منم هستم و تو هم هستید. اور راج کرے گی خلق خدا، ما که خلق خدا و مستضعفین هستیم حکمران می شویم. و راج کرے گی خلق خدا، جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، یعنی اون چیزی که شما هم هستید و منم هستم. شما دیدید که در استعارات، در علامات، در اشارات این شاعر بزرگ فیض احمد فیض همچه گفتگو کرده، همچه نظم جذباتی نوشته. باید همینطور اثر این نظم اینقدر زیاده که وقت که برای دکتر مصدق نوشت، برای خانمش از زندان حیدرآباد پاکستان نامه نوشت، گفت امروز من همچه نظمی نوشتم که با خودم بالیدم، با خودم عرض کنم که افتخار میکنم که چه نظم قشنگی نوشتم راجع به این دانشجویان ایرانی. این بود
که 3 تا نظم انقلاب، حریت، برای اینکه این شورای بزرگ اقبال باشه یا فیض باشه، اینها شورای انسانیتن، اینها شورای حریت و آزادی و شورای زندگی هن. و ما احتیاج داریم که آثارشون و خصوص اون که مربوط با ایران و مربوط با انقلاب اسلامی ایران هست یا مربوط با جوانان ایران که جان خودشون را دادن، باید همینطور با مردم ارائه میشه. خیلی ممنون، لطف کردی که گوش کردی. خدا حافظ شما.